سلام، خیلی خوش اومدید به کانال لوینچی. امیدوارم که حالتون خوب باشه. این پارت دوم اون قسمت مجسمه سازیه، مجسمه سازی با گل. امیدوارم که خوشتون بیاد. لطفا کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو بزنید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و اگر نظر، انتقاد و یا پیشنهادی دارید لطفا کامنت بذارید که من هم باخبر بشم. خب آقا، اگه پارت 1 رو دیده باشید که لینکش رو براتون اینجا میذارم، یه مجسمه هیولایی اومدیم با گل بسازیم که من میخواستم یه مقدار ترک داشته باشم تو این کار. برای همین یه خورده پودر مل بهش اضافه کردم. مل یه جورایی مثل پودر سنگ تقریبا ساده شده شو بخوام بگم که برای بتون کاری اون چیزا استفاده میشه. یه پودریه دیگه، عین پودر قند و اینجور چیزاست. خیلی بافت نرم و یه دستی داره، تقریبا مثل پودر نشاسته. اینو به گلم اضافه کردم، به گل روسی که از بیرون گرفتم اضافه کردم که یه خورده خشکش کنه، یه خورده اون انسجام و چسبندگیشو ازش بگیره که حالت یه خورده ترک و اینا داشته باشه. علاوه بر اون نذاشتم که توی کیسه پلاستیکی آروم آروم آبش تبخیر بشه و خشک بشه و گذاشتم که یه جایی گوشه‌ای برای خودش، نه خیلی گرما، یه جایی با دمای معمولی، دمای اتاق، آروم آروم خشک بشه. روی این حساب خیلی ترک های افتضاحی روی کار افتاده که نمیخواستم اینجوری ترک بیفته، برای این کار خراب شد. پس مل اضافه نکنید به کارتون، چون اون چیزی که میخوای نمیشه. قرار بود یه سری ترک های ریز داشته باشیم روی سطح کار حداقل، ولی ترکاش به شدت عمیق بود و من مجبور شدم چسب بزنم که مطمئن بشم تیکاش از هم جدا نمیشه. حالا کارمون رو دقیق‌تر بهتون نشون میدم. کاری بود که درست کردیم، اگه درست اینجا بتونم نشون بدم بهتون، حالا با اون دوربین بهتون بهتر نشون میدم. خیلی ترک خورده و افتضاح شده و حالا خب من این سطح از ترک رو نمیخواستم، ولی خب پیش اومده دیگه. حالا همینو بیا کارش میکنیم، میریم سراغ رنگ کردنش. برای رنگ کردنش من تر برنزی میخوام بهش بدم. یه کلیپ دیگه هم گرفته اون تر برنزی، اونو خیلی تیرش کردم، ولی اینو میخوام ساده تر انجام بدم، فقط با دو تا رنگ مسی و رنگ آبی فیروزه‌ای. شماره 50 و 55 رنگ های اکریلیک هم هستن. اینو رنگش میکنیم ببینیم که چجوری میشه، آیا ترکاش بهتر به چشم میاد یا خیلی زشت میشه. حالا ببینیم که چه اتفاقی میفته.